براتون این مشکل پیش اومده که دامن فون دوختین و ببینین جلوی کار کاملا صافه، با اینکه کلی هم بهش عوضمان دادید، ببینین همه اضافه ها اومده تو خط پهلو. میبینید پشت کار کاملا صافه، جلوی کار کاملا صافه، ولی هر چی عوضمان میدم میره تو خط پهلو وای میسته. چرا اینجوریه؟ سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی عالی. کافیه اون آیکون زنگوله رو، علامت زنگوله رو بزنین که هر وقت من اینجا آموزش جدید گذاشتم شما هم بتونین خیلی زود بهش دسترسی پیدا کنین. بچه دامن‌های فون از اون دامن‌های خیلی مهربون و خیلی عالی هستن به چند دلیل. یکی این که خب دامن فون یه دامنیه که بچه یه مقدار از دامن‌های راسته یا همون دامن‌های تنگ یا دامن خمره‌ای خودمون گشادتره، راحت‌تره توی تن و کسایی که حالا دامن تنگ یه مقدار اذیتشون میکنه یا باسنای بزرگی دارن دامن تنگ تنشون قشنگ وای نمیسه، میتونن از دامن فون استفاده کنن. دامن فون بچه‌ها 3 تا مدل مختلف داره، فون 1 و فون 2 و فون 3 داریم که بستگی به میزان مثلا فون 1 از فون 2 جمع و جورتره، فون 2 از فون 3، یعنی بیشترین گشادی و آزادی رو ما تو فون 3 داریم. با دامن فون رو بچه‌ها با انواع پارچه‌های مختلف میتونید بدوزید، ولی بهتره پارچه‌تون یک کوچولو جوندار و آهاردار باشه که دامن فونتون خیلی خوشگل‌تر وایسه. هرچی آهار داشته باشه اون بازی و گشادی که دور از بدن وای میسته قشنگ‌تره و خودشو بیشتر نشون میده. دیگه چیزی که راجع به دامن فون میخوام بگم، برای این فصل پاییز و زمستون دامن فون خیلی گزینه مناسبیه، چون با پارچه‌های پشمی میتونید بدوزید. پارچه پشمی یه مقدار آهار داره، باعث میشه که فرم خوشگلی دامن فونتون رو تنتون داشته باشه و اینکه پارچه کمتری هم از دامن‌های کلاش میبره. خیلی مقرون مسایه، دامن خیلی مهربون مظلومه که امروز با هم دیگه آموزش الگو کشیش رو یاد میگیریم. من فرض رو برای میذارم که شما الگوی بیس اولیه دامن رو بلدین، یعنی همون دامن تنگ اولیه یا دامن راسته اولیه. اگر بلد نبودین حتما تو کامنت ها بگین که این رو هم آموزش بدم، چون خیلی ساده است. گفتم حتما دیگه همه بلدین. ما به الگوی دامن راسته یا همون دامن اصلی الگوی بیس اولیه دامن احتیاج داریم. یه الگوی جلو، یه الگوی پشت لازم داریم. حالا بر اساس اینکه ما میخوایم فون 1 یا فون 2 یا فون 3 طراحی بکنیم، تغییراتی که روی این الگو میدیم متفاوته. فرض کنیم من الان الگوی دامن اولیه‌ام رو کشیدم، قد دامن رو هم حتما همون موقعی که الگوتون رو دارید میکشید باید اندازه بزنید و اوکیش بکنید. بعدا نمیتونید تغییر بدین چون پایین کار میخوایم عوضمان بدیم. و این الگوی دامن منه. الگوی دامن اولیه‌ام رو که کشیدم، خب هم توی قسمت الگوی جلو هم توی قسمت الگوی پشت ساسون داره. در اصل دامن فون ما به کمک این ساسون تغییر پیدا میکنه، به کمک این ساسون گشاد و گشادتر میشه. توی الگوی دامن فون 1 یا جمع و جورترین نوع دامن فون ما چی کار میکنیم بچه ها؟ ما میایم ساسونمون هر چقدر که هست نصفش رو میبندیم، نصف ما بقیش رو اگر پارچتون کشیه، یعنی یه مقدار کش میاد، از خط پهلو راحت ردش میکنید. اما اگر پارچتون کش نمیاد و کشی نیست، باید این ساسون رو نصفش رو بدوزید، مثل حالت عادی که دامن راست ما میدوزیم و برمیداریم ساسون رو میدوزیم. میتونید این دامن این نصف دیگه ساسون رو هم به همین روش بدوزید. پس نصف ساسون رو میبندم، یعنی ساسونم هر چقدر که هست. ببینید الان ساسون من اینقدره، نصفش رو میبندم، یعنی چسب میزنم هر چقدر که هست 3 سانته 1 سانت و نیمش رو میبندم به این حالت. چرا؟ چون بر اساس اینکه من چقدر دارم این ساسون رو میبندم، پایین کارم ببینید گشاد میشه. ببینید یه مقدار عوضمان، هر چقدر که عوضمان میگیره. ما بقیه ساسونم رو هم گفتم اگه پارچتون کشی بود از این قسمت الگوتون خارج میکنید، یعنی به این شکل. ببینید مثلا اگر اینجا 1 سانت و نیم 1 سانت و نیم مون، 1 سانت و نیم از اینجا میام داخل و به این شکل. ببینید خودکار حرارتی برداشتم، به این شکل. ببینید از اینجا به این حالت از الگوم خارج میکنم اگه پارچم کشید.
و بعد میام میچسبونمش رو کاغذ، یا حالا یه که کاغذ بهش میچسبونم، چون باید پایین کار رو هم چیکار کنم، عوضمان بدم دیگه برای این مدل دامن فونم. به وسط جلو کار ندارم، به خط وسط جلو کاری ندارم، چون توی دامن فون هم وسط جلو درز نمیخوره، پس نمیتونم اینجا عوضمان بدم. به کجا کار دارم؟ به خط پهلوم کار دارم. برای خط پهلوم ببینید خط پایین دامنم رو میکشم و به اندازه 5 تا 7 سانت، ببینید خیلی هم خط پایین رو کشیدم، خیلی هم نمیخوام عوضمان بدم، از همین انتهای دامنم از قدی که مشخص کردید به اندازه 5 تا 7 سانت عوضمان میدیم. این قسمت کار هر چقدر که ساسون و بسیده باز شده و این خط رو میام به خط باسنم بچه ها صفرش میکنم. این عوضمانی که دادم به خط باسنم صفرش میکنم به این حالت. دو تا نکته اولی که اینجا رو نمیذارید تیز بشه و حتما یه مقدار نرم و هلالیش میکنید. خب نکته دوم، برای اینکه این خط اوریب نسبت به این خط بلندتر نشه حتما اندازه میزنم. ببینید الان اینجا تقریبا با این خطکش 17.5، با این خطکش باید این ورم 17.5 باشه، یعنی یه مقدار میبینید اینقدر بلنده، مثل دامنای ترک به این حالت. پایین کارم رو این قسمت میشه دور ریز من. همین کار رو برای الگوی پشتم انجام میدم، یعنی میام نصف پنس رو میبندم، هر چقدر که باز شد به عنوان عوضمان در نظر میگیرم و از کنار خط پهلوم هم بچه ها برمیدارم به اندازه 5 تا 7 سانت عوضمان میدم. خب اینم شد الگوی پشتم بچه ها، اینم شد الگوی پشتم که آماده کردم. باز نصف ساسونی که مونده رو اگر پاچتون کشی بود از خط پهلو ردش میکنید و دور ریزش میکنید، اگر نه که میبندینش. این شد فون شماره 1، فونی که از همه فونهای ما آزادی کمتری داره. میریم سراغ فون شماره 2. بچه ها تو فون شماره 2، یعنی توی الگوی فونی که پاچه دامن راسته که میخوایم فون شماره 2 ازش در بیاریم، حالا دیگه کل اون ساسون رو میبندیم. خب طبیعتا وقتی کل ساسون رو شما میبندید عوضمانی که بهتون تو قسمت پایین میده بیشتره دیگه. همین کار رو ببینین میکنم دیگه، ساسونی نمیمونه که یا بخوام اونو از پهلو رد بکنم یا بخوام بدوزمش. در از کل ساسون بسته میشه. خب طبیعتا وقتی کل ساسون بسته میشه نسبت به زمانی که من نصف ساسون رو میبندم پایین کار خب بیشتر باز میشه دیگه، در نتیجه گشادی بیشتری هم به من میده به این حالت. ببینید بیشتر باز شد. علاوه بر این بچه ها من میام میزان عوضمانی که تو پهلوی کار میدم تو فون شماره 2 بیشتره. بچه این که من میگم الان مثلا 5 سانت عوضمان بدید، 7 سانت عوضمان بدید، این یه چیزیه که حالا خیلی ثابت هم نیست. شما ممکنه بخواید اصلا بیشتر عوضمان بدید ولی فون شماره مثلا 2 داشته باشید. من الان اینجا بین 7 سانت تا 10 سانت بچه ها میتونید بهش عوضمان بدید. مثلا یه مقداری من اینجا عوضمان میدم، حالا هر چقدر، و این رو دوباره میام به خط باسنم بچه ها وصلش میکنم به این حالت. باز حواستون باشه که اینجا این شکست ایجاد نشه، یعنی اینجاش رو ببینید به این حالت نرمش میکنید. خب و بعد دوباره باز این خط رو اندازه میزنم. اینجا هر چقدر ساسون به من بده، اینجا بین 7 سانتی متر تا 10 سانتی متر عوضمان میدیم. همین کار رو برای الگوی پشتم میکنم، یعنی تو الگوی پشتم هم بچه ها دوباره ساسونم هر چقدر که بود میبندمش و هر چقدر که به من آزادی داد اون میشه الگوی فون من.
به این ترتیب بچه ها این هم میشه الگوی فون شماره 2 ما. خب طبیعتا هم عوضمانی که این قسمت بهش دادیم بیشتره، هم چون کل ساسون رو بسته بودیم عوضمانی که قسمت پایین کار میگیره بیشتره. اما در مورد فون شماره 3 که خیلی بیشتر پرکاربرد نسبت به این دوتا فون چی کار میکنیم بچه ها؟ میایم بذاریم برم قسمت پایین. توی فون شماره 3 بچه ها علاوه بر این که من میام توی خط ساسونم رو باز میکنم و میبندمش تا هر چقدر که میخواد به من عوضمان بده، هم تو الگوی جلو هم تو الگوی پشت، من یه خط دیگه هم بین ساسونم و خط پهلوم بچه ها خودم باز میکنم، اون رو مطابق سلیقه خودم بهش عوضمان میدم. یعنی چی؟ یعنی این یه خطی این ما بین من میکشم، ببینید، و به اندازه 10 تا 12 سانت میتونید عوضمان بدید. اون قسمتش که ساسون داره و بسته میشه که بچه هر چقدر خودش بسته بشه. اما توی این قسمت ببینید، توی قسمت درزه که من باز کردم، این قسمت شما میتونید 10 تا 12 سانت بهش عوضمان بدید. به این حالت ببینید الگوی دامنم این شکلی میشه که این دامن فون شماره 3 بچه‌ها پرکاربردترین نوع دامن فون هستش. ببینید این که خودش هر چقدر عوضمان بهمون بده، ولی این قسمت کار به اندازه 10 تا 12 سانت شما میتونید عوضمان میدید به این حالت و دوباره هم تو خط پهلوتون دوباره میتونید به اندازه 10 تا 12 سانت باز عوضمان بدین. ببینید به این شکل. مثلا فرض کنید من اینجا 10 سانت هم اینجا عوضمان دادم، مثلا اندازه های من دقیق نیست، من همینجوری کشیدم به این حالت. یعنی کل دامن من بچه ها ببینید به این شکل میشه پایینش. برای همین میگم حتما باید قد دامنتون رو اندازه بزنید. بعد این قسمت که دور ریزه، هم اینجا 10 تا 12 سانتی متر باز میکنم، همین خط پهلو میتونم 10 تا 12 سانتی متر باز بکنم که یه دامنی کاملا گشادی به من بده که خیلی هم خوش فرمه. دوباره برای الگوی پشت هم بچه ها همین کار رو میکنیم. خط پهلو باز میکنم که بتونم اون رو هم عوضمان بدم. خیلی خوب بچه ها، 3 تا مدل بهتون الگوی فون آموزش دادم که فون شماره 1 و 2 و 3 که از هر سهش میتونید استفاده بکنید. اما هر سه اینها رو وقتی میخواید بذارید روی پارچه، یه نکته خیلی خیلی مهم داره که کار شما رو فوق العاده متفاوت میکنه. بریم روی پارچه براتون توضیح بدم. خب حتما براتون این مشکل پیش اومده که دامن فون دوختین و ببینید جلوی کار کاملا صافه، با اینکه کلی هم بهش عوضمان دادید. ببینید همه اضافه ها اومده تو خط پهلو، میبینید پشت کار کاملا صافه، جلوی کار کاملا صافه، ولی هر چی عوضمان میدم میره تو خط پهلو وای میسته. چرا اینجوریه؟ حالا چجوری میتونیم یه همچین دامن فونی داشته باشیم که هر چقدر عوضمان دادیم نره توی خط پهلو؟ بریم ببینیم. خب بچه‌ها، تو قدیم، یعنی حالا الان هم ممکنه خیلی اینجوری بارش بزنن، به ما میگفتن که پارچه رو میایین تا میکنید از عرض ببینید اینجا ترکیه پارچه است. بکنیم وقتا ترکی رو ببینید. CF رو خط وسط جلو رو میذارید رو دولای بسته برای الگوی جلو و CB در الگوی پشت رو میذارید رو دولای باز، چون قراره اینجا زیپ هم بخوره. حالا یه 3 سانتی فاصله میدیم برای زیپ و بعد برش میزنید. اگر هم که پارچتون بچه‌ها بالا پایین نداشت، میتونستید مثلا الگوی جلو رو به این حالت بندازید، الگوی پشت رو برعکس بندازید که میزان پارچتون کمتر مصرف بشه. حالا من الان اینجوری نمیندازم که شما الگو رو ببینید. خب در این حالت چه اتفاقی میافتاد بچه‌ها؟
در این حالت وقتی که شما اینجوری الگو رو میذارید در راستای پارچه، این قسمت وسط کارتون، وسط الگوتون الان توی راستاه، قسمت پهلوی کارتون روی اریبه. خب وقتی که یه قسمتی از کار روی اریب قرار میگیره، ناخودآگاه به خاطر عوضمانی هم که اینجا خورده، ما یه مقدار ریزش داریم دیگه، اضافه شده دیگه، و چون روی اریب هم قرار گرفته، همه ریزش ها میفته توی قسمت درز پهلو. میخوام براتون توضیح بدم علتش چیه. و بعد در پشت هم همینطور، ببینید همه ریزش ها میفته تو خط پهلو، و وقتی از جلو نگاه میکنید فقط ریزش ها رو تو خط پهلو میبینید، وسط کارتون، یعنی این قسمت صاف، و بعد ریزش ها همه تو خط پهلو. اما الان روش جدیدتر چی میگه؟ روش جدیدتر به ما میگه این کارو نکنید. حالا همین رو من با همین الگوی فون 3 که بهتون آموزشش رو دادم، میخوام با یه روش دیگه برش بزنم و تن مانکن کنیم، ببینیم چه شکلی میشه. بیاین پارچه رو، شاید یه مقدار مصرفش بیشتر بشه اما کارتون رو قشنگتر میکنه. ببینید پارچه رو میام از اریب تا میکنم، یعنی خط ترکی رو تو خط صافی که برش خورده میذارم به این حالت. خب الان نگاه کنید، اینجا ترکی پارچه است، اینجا هم دلایه بسته منه، و بعد میام الگوم رو، مثلا سی اف هم رو که باید رو دلای بسته باشه، به این حالت میذارم روی پارچه. چه اتفاقی میفته اینجا بچه ها؟ ببینیم الان اینجایی که سی اف من قرار گرفته، الگوی من روش قرار گرفته، اریب پارچه منه، چون اینجا الان ترکیه، اینجا اریب پارچه منه و اینجا راستای پارچه منه. قسمت خط پهلوی من که ناخودآگاه به خاطر عوضمان ریزش پیدا میکنه، وقتی که خط سی اف هم رو میذارم رو خط اریب پارچم، این قسمت کارم هم ریزش پیدا میکنه و باعث میشه که دامن فونتون بسیار زیباتر بشه. یعنی به جایی که در راستا دامن فونتون رو قرار بدی، میای دامنتون رو روی اریب پارچه قرار میدی، یعنی سی افتون رو روی اریب قرار میدی تا نتیجه خیلی زیباتری داشته باشید. خب بچه‌ها ببینید، من همون الگو رو به یه نحو دیگه انداختم روی پارچه و نتیجه کار شد این. ببینید الان عوضمان ها فقط توی خط پهلو جمع نشده، ناخودآگاه وسط جلو، و همینطور اگر به چرخونم میبینید که وسط پشت کارم هم عوضمان اومده و فقط عوضمان ها نیومدن توی خط پهلو. خب دوستان، امیدوارم آموزش امروز مثل همه آموزش‌های دیگه براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنتاتون حمایت کنین، به دوستاتون معرفی کنید کانال ما رو. دوستتون دارم تا آموزش بعد. خدا نگهدار.